برومستر این 2021. بسم الله الرحمن الرحیم. رادیانس چرا؟ خب رادیانس چلو اینا، رادیانس هم به درد نمیخوره جلو اینا اکچولی. خب آیتمت که تا اینجاش تخمیه، پایپ تازه بعد رادیانس، پایپ شاید زودتر اگر میخریدی. بیلینک رادیانس هیچ کدوم اینا رو نمیکشه صرفا، فقط قویه، همین، کسی رو نمیکشه رادیانس، نه اودی، نه ریدکینگ، نه اوگر، نه اینوکر، نه میرانا. شاید میرانا رو بکشه رادیانس. چکش کن ببین مشکل کجاست. همینجوری آیتم بیلدت که مشکله به نظر من. آقا نیمت بعد آنیمت هم یه جوریه. دیسار میخواین چیکار توی این گیم؟ حتی دوتا پرایمال اسپلیت شاید خوب باشه. سوال یک، Where is your fucking Urn of Shadows؟ اصل هیرو Urn of Shadows. Urn of Shadowsت کو؟ سوال دو، این که باسیلیوس خریدی به جای این برای Urn of Shadows بخری، نه باسیلیوس، برای مانو ریجن ارن میخرم و Urn of Shadows با اون لولت هم که میندازی رو طرف اگه ماجیک دمیج بخوره آتیش میگیره هم کمبوه. حتی Let's see Mongo Secret. اوکی هم 30 seconds to battle. بلاک عالی. دینای رنج، دینای رنج، آخر وایپر دینای کرد. اوکی چیزای بلده وایپر رو. اوکی ریتون رو کشتیم. دود بلا فاصله وقتی همچین لاینی کیل میگیری، بلا فاصله وقتی همچین لاینی کیل میگیری و احتمال یک کیل گرفتن دیگه هم هست، بلا فاصله Urn of Shadows اینو میکنی. چی اینو میکنی؟ Urn of Shadows. الان همین الان ارنت میاد 600 تا پول داری، کلن آیتم 840 تاست، 155 تاشم جیبت. بسیاری بلا فاصله Urn of Shadows. بذار یه نگاه هم لول بیلدتو بکنم چون عوض شده چند وقته. الان باش دو پر میکنن، 75-150-225-300 اسلو موومنت هم میکنه. این 25-35 ان 90 میشه 160، در واقع 70 تا، بعد دوباره 70 تا. به نظر نمیرسه اگه کلب پر کنی ایده خوبی باشه. به نظر میرسه که اگه دو پر کنی ایده خوبی باشه. دو پر کنی، ایگنایتش کنی، و ایگنایت پر کنی، ایگنایت پر کنی، چون هم دمیجش 70-75 تا زیاد میشه، هم ماناش کمتر برای اسپم کردن، هم اینو اگه پر کنی کولدانش کم میشه ولی این کولدانش کم نمیشه، همین که دو تا سورس اسلو خواهی داشت و اینکه دمیج این 70 تا 70 تا زیاد میشه، دمیج این 75 تا 75 تا. به تمام این دلایلی که گفتم و به این دلیل که این هم اسلو میکنه، جفتشون موومنت اسلو میکنن، به نظر میاد اگه سیندر برو پر کنی دمیج دان بیشتری خواهی داشت. یه لول اینو گرفتی بعدم نمیاد خیلی،
ولی چطوری آرتمیس خوبی؟ خوش اومدی. به نظرم بعد دو پر کنی. شایدم میگم برومستر پلیر. من زیاد روی لول پر کردن برومستر تسلط ندارم. همینجوری نگاه میکنم یه همچین منطقی به ذهنم میاد راست شو بخوای. دلیل اینکه چرا به صرفه تر دو پر کنی هم بهت گفتم. ماناش کمتره، وقتی پر میکنی کولدانش کم میشه و اینکه دمیجش هم بیشتر زیاد میشه به نسبت این، پلاس اینکه دمیجش از چیزی که اینجا نوشته بیشتره، چون ایگنایت 3 ثانیه زیاد میشه وقتی که یه ماجیک دمیج بغلت میخوره. یک وایپر رو یارو بخوره دور بندازی تمومه، یارو آتیش میگیره. ایمجین، فقط ایمجین که بعد از این کیلی که از اوگر گرفته بودی الان ارن داشتی، یه دو دیگه الان مینداختی روی یارو، دو تمش 50 تا مانا میخواست یا 60 تا مانا میخواست، الان 60 تا مانا داری. مایبی مانا یک نداری ولی مانای دو داری. الان یه ارنو یه دونه دو مینداختی روی یارو، هم دمیج ارنو میخورد، هم اسلو میشد، هم ایگنایت میشد، هم دیگه خودت میدونی بقیه چی میشد دیگه. ایمجین فقط که بعد از این کیل بلا فاصله ترن کنی رو این با سیندر برو و ایرن آف شادوز بلا فاصله، یعنی تولم به دوستمونو میزنی. الان این مانا یک نداری، سه زدی دیگه کلا مانا یک نداری. لول بعدی یونیت اینو بزن، اینو بزن، اینو بزن. خیلی یونیت میس میدی. خب حالا مهم نیست. آی چشمام. بله. اشکال نداره مای بد. خود نوشتی مای بد. ببین اگر تو این لاین دو پر میکردی ارن آف شادوز و اورب آف کوروژن میخریدی، میتونم بگم که رید کینگ الان دیگه نبود تو لاین. یعنی از لول 4 رید کینگ رو میدیدین میمرد، رید کینگ رو میدیدین میمرد، تموش. یعنی رید کینگ رو فقط میدیدی، یه دونه دو میزدی، یه دونه یک میزدی، اورب آف کوروژن یعنی اورب آف ونوم، فیسبوک هم نمیخوای. بس خیلی فرق میکرد داستان، میدیدین میکشتینشون. سر اینکه اون کیلا رو گرفتی انقدر قوی میتونی انقدر اگرسیو بازی کنی ها، وگرنه نه. چرا میگم اورب آف کوروژن؟ به خاطر اینکه درو زیاد دوست نداره جوین بده، درو فارم میکنه، همینطور فانتوم لنسر، تویو وایپر و انچنترس که هیچ کدومتون تاور دمیج نداری. پس اگر میخوای روی این تاورم دمیج بذاری، حتی اورب آف کوروژن آیتم خیلی خوبیه. اگر رید کینگ رو بتونی کاری کنی که بره جنگل، هدف بعدیت دیگه این نیستش که تو جنگل دنبال رید کینگ کنی، هدف بعدیت اینه که تاورش رو بزنی. پس اول آیتم میخری که رید کینگ رو بزنی بندازی بیرون، بعد آیتم میخری که تاورش رو بزنی. اورب آف کوروژن آیتم به شدت خوبیه برای تاور زدن. بالاخره یه لول سیندر بلو رو میگیری. اوکی. خیلی لاینتون قویه. یعنی لاینتون طوری قویه که همین الان اینو میبینیم بعد بمیره. همین الان. بعد بمیره. وایپر سولوش کرد. و ایمجین که با بریسر اینجا با سیفارم کنی و پوز چهارت دیار رو سولو کنه. بابا بیا ارن بخر، بیا ارنتو شارژ کن. میدونی منظورم چیه؟ یعنی احساس میکنم یه چیزی رو انقدر مهمه انجام دادنش که انجام ندادی، که هر ثانیه از اینکه انجامش ندادی داری زج میکشی. اوکی. او مای گاد، او مای گاد.
نه، این منجنیق رو نمیذاره دینایشه. نه، این درست نیست. و پوش بدی با این منجنیق، وگرنه رفتن رید کینگ تو جانگل به هیچ دردی نمیخوره. از اینجا دینای نکن. از اینجا دیگه دینای نکن. مینه شیش بازیه، میخوای دینایی میکنی که چی بشه؟ پوش بده منجنیق اونو اول بزن، با منجنیقت پوش بده. چرا دینایی میکنی؟ چرا اصلا دینایی میکنی؟ این کی سه تا کریپو بزن، این منجنیقو بزن، بعد اگه رید کینگ نیومد تو لاین تاورشو دف بده، تاورشو بزن. چیکار میکنی؟ به نظر میاد اصلا قدرت منجنیقو نمیدونی. رنگ چیه؟ یه دفعه بس ببینم. اوکی لجند. خب رنگ اونقدم پایین نیست. یواش یواش به اهمیت منجنیقو درک کنی. ببین این فکت که میگی از رید کینگ میترسیدم خیلی جالبه، چون به نظر میاد کسی که ترسیده اینه. ببین کجاست، ببین لاین یارو اینجاست، اینم جای یاروه، اونی که ترسیده در واقع اینه. پس ریپلی رو ببین، متوجه شو که چقدر قوی بودی، ولی حواست نبود. اوکی وای، ایمجین که تمام این کیلا ایرن آف شدوز تو پر نمی کنم. وای، اصلا نمیتونم تحمل کنم. ایرن نداری داره چشم رو اذیت میکنه. تو رو خدا دفعه بعدی ایرن آف شدوز بخواد. چهار تا کیل دارید، مینه هشت و ایرن جیبت نیست. نمیشه همچیز. خب چی شد؟ اوکی. نه باید چیزی دیگه دیگه. بعد چیزه رو میداشتی عقب، بعد سنگه رو میداشتی عقب، با دوتای دیگه چیزی کردی. اوکی حالا این دل حالا فکر میکردی میزنی، تجربه است، اشکال نداره، این تجربه است. وای چرا دینایی میکنی؟ اصلا وای چرا دینایی میکنی بابا؟ از بچه ها از مینه هفت به بعد دیگه دینایی نکنید، خواهش میکنم دینایی نکنید. چرا دینایی میکنید؟ از مینه هفت به بعد چرا دینایی میکنید؟ چرا؟ بعد این تاور رو پوش بدیم. این تاور رو چی میزنه؟ کریپا میزنه. چرا دینایی میکنید؟ از چه مید لین، چه تاپ لین، چه سیف لین؟ سیف لین وظیفش اینه که پوش بده بره جنگل بزنه، آف لین وظیفش اینه که پوش بده تاور بزنه، مید لین هم وظیفش اینه که پوش بده یا بره جنگل یا جوین بده. هیچ کدوم وظیفشون دینای کردن نیست. چرا دینای؟ اصلا دینای میبینم عصبی میشم. امین 8 9 به بعد من دینای میبینم عصبی میشم. چرا دینای میکنین؟ این چیه الان؟ بابا این تاور رو تو باید هیت کنی، الان باید با اورب آف کوروژن این تاور رو هیت کنی. این الان نباید اینجا بزنه، این نباید با خیال راحت جنگل بزنه. تنها چیزی که باعث میشه رید کینگ با خیال راحت جنگل بزنه اینه که هیچ این تاور رو اتک نمیده. خب معلومه این میره فری فارم تک به پنج میکنه، چون کسی هیچ تهدیدی نمیکنه، داری دینای میکنی لاین میبری عقب، یارو هم داره فری فارم جنگل میزنه. الان به نظر تو داری بیشتر سود میکنی یا این؟ الان به نظر تو داری بیشتر سود میکنی با دینای کردن و فارم کردن؟ تو فری فارم کنی اونم فری فارم کنه، به نظر تو کی قوی تر میشه؟ معلومه رید کینگ قوی تر میشه. اصلا دینای نمیتونم تحمل کنم. اوکی آها باش، نذاری رنج کریپات بمیرن. ای وای نه، بمون نذار رنج کریپات بمیرن. اینا دمیجشون بیشتر از کریپ میلی هست. اینا دمیجشون 22، رنج دمیجشون 25. اینان که تاور رو خوب میزنن، نه این میلی ها. نرو کجا میری، بمون تاور رو بزن. علنن به عنوان آفلینر هیچ فشاری به سیف لین انمی نمیاری. میخوام بهت اینو بگم،
خب یعنی دقیقا اشتباه، بزرگترین اشتباه. اصلا برای من مهم نیست که اینجا شیشگردی مردی، فردا سرت نوش جونت، اصلا برو بمیر اینجا، اصلا مهم نیست. مهم اینه که بلد نیستی لاین خالی رو پوش بدی، بلد نیستی تاور رو بزنی. این اتفاق نباید بیفته. دو تا رنجه، واسه این تاور رو هیت کن، بذار تاور تو رو بزنه، یونیت ها اومدن همچنان بذار تاور تو رو بزنه، یک کن یونیت ها رو زیر تاور بزن، بعد با ویو بعدی با سه تا یونیت رنج بیفت به جون تاور. از همون منجنیقی که دینای کردی اینجا، از همون منجنیقی که گذاشتی بمیره، یونیت ها رو دینای کردی، منجنیق مرد، اینو باید خود درست کنی. از اون لحظه تو وظیفت فشار دادن تاور انمیه و قرار نیست بری تاور رو بگیری. خب تو هر دفعه که میری رو تاور 20% هم تاور رو کم کنی، بعد از 5 دفعه تاور رو میگیری. خب هر دفعه که بری مثلا 15% هم کم کنی، بعد از 6 دفعه 7 دفعه تاور رو میگیری. میفهم چی میگم؟ یعنی قرار نیست یه دفعه این تاور رو بگیری، اما قراره پشت سر هم این تاور رو فشار بذاری. الان 5 دقیقه است کسی رو این تاور نیست، نگاه کن، من از پرسپکتیو این تاور نگاه میکنم، از مین 6، نه از عقبتر، زفون از الان که منجنیق میاد. بابا خب مگه میشه؟ میدید کسی نیست تو این لاین، هیچکی نیست تو این لاین. همین، اینو درست کن، اینو درست کن، بازی رو میبری. اصلا دوست ندارم بقیه بازی رو ببینم. به جرأت ببین، اگه اینجوری بازی کنی اصلا مهم نیست بقیه گیم چیه، 80% گیماتو میبازی. اگر از یه همچین ارلی گیمی اون استفاده‌ای که باید بکنی نکنی، حتی براکتت کروسیدر هم باشه، 80% گیماتو میبازی. اگر یه همچین فشاری بذاری، اگر کری حریم کریف بره این شکلی فری فارم کنه. ببین یارو نبوده تو لاین، نتورتش اندازه تو، اصلا یارو نبوده تو لاین، جنگل زده، نمیشه هم چیزی. 80% اینجور گیم ها رو میبازی جدی. بازی من جلیقه میمیره الان، وای مگه میشه همچین چیزی؟ چیکار میکنی؟ خب رفتی اینو پول کردی، اوکی درگیر کردی با این، بعد داری یونیت میزنی، رفتی این ویو درگیر کردی با اینجا، بعد داری یونیت میزنی. خب درگیر کردی با اینجا که این تاور کوفتی رو بزنی دیگه، چیکار میکنه؟ به کی این تاور رو میزنه دود؟ هیچ ارزشی واسه تاور زدن قائل نیستی. اصلا باورم نمیشه که یه اوگر مینه ده این تاور رو دف داد، اصلا باورم نمیشه. این اوگر الان بعد دوباره یه دونه ارن، یه دونه دو، یه دونه یک بیفتی دنبال شیش کنی بکشیش، با شیشت این تاور رو بزنی. اصلا قابل قبول نیست، این اصلا قابل قبول نیست. اصلا مهم نیست برکتت چیه، این کاری که من میگم هیچ گیم پلی نمیخواد، هیچ اسکیلی نمیخواد، فقط یه مایندست درست میخواد. وقتی کسی تو لاین من نیست، من تاور میزنم، تموم شد. به عنوان این بریسر میتونست ارناف، این بریسر باسیلیوس میتونست ارناف شادوز باشه، این 1400 تا میتونست 900 تاش اورب اف کوروژن باشه، 500 تای بعدیش هم میتونست یه دونه بریسر باشه یا کلوک باشه یا هر چیزی که دوست داری باشه دیگه، برام مهمی. میتونست باتل باشه، حتی میتونست بقیهش هم باتل باشه، باتل، اورب اف کوروژن، ایرن اف شادوز مثلا. میتونست همین باسیلیوس باشه که بعداً ولد بری باهاش، چون ولد آیتم خیلی خوبیه، هم لنسر داری هم درو داری. ولد فقط دمیج سفید درو رو خیلی زیاد میکنه، دمیج سفید لنسر هم همینطور.
فقط دوستم ببینم این کاور لعنتی کی میفته که این ریپلی رو ببندم. این اصلا برام مهم نیست از میل در دوازده سیزده چهارده پونزده چه اتفاقی افتاده، فقط میخوام ببینم این کاور رو تو کی میندازی. من دیگه نمیتونم، من مای آیز واقعا. این تاور لعنتی رو بنداز، دفعه بعد اورب آف کوروژن بخر، این تاور لعنتی رو بنداز، این تاور لعنتی سیف لین بزرگترین ابجکتیو زندگیته به عنوان آف لینر. یعنی وقتی آف لینی لاین رو گرفتی صرفا یه سری ابجکتیو ها، یعنی من یادت میاد، من یادت میاد پاک آف لین بازی کردم، اورب آف کوروژن گرفتم با پاک. چرا اورب آف کوروژن گرفتم؟ چون چیزی نداشتم باش تاور بزنم به زور. بعد من لاین خورده بودم، من لاین نزده بودم، من لاین خورده بودم اگه یادت باشه، و اون پاک اگه یادت باشه من مثلا 9000 تا تاور دمیج داده بودم، ال سی مید لین من 50 تا 80 تا دونه زیر 100 تا تاور دمیج داده بودم، 100 تا دونه. خب چرا من اون بازی رو بردم؟ چون من میفهمم بعد تاور زد توی اون بازی، اون السی نمیفهمید، اون فکر میکرد باید کیل بگیره، اما من میدونستم برای بردن گیم بعد تاور رو بزنی. اوکی پس تو این کیس آیتمات بود ارن آف شادوز و اورب آف کوروژن. تو هر بازی اورب آف کوروژن جواب نیست، ولی این بازی با این استارت، با این حالت خوبی که اولش بازی کردین و کشتین، این وایپر جدی گناه داشت، خیلی خوب بازی کرد. علنا تو وایپر رو تو این گیم یوزلس کردی با آیتم بیلدت و با سبک بازیت. اصلا این نمیتونه هیروش جوین بده، این مثل ارت اسپریت نیستش که این یه لاین رو میشوره میره تو، این تو یه لاین با میسته ملت رو انقدر میکشه تا از اون لاین برن. این کارشو کرد ولی تو کارشو نکردی، یعنی این کاری که انجام داد تو بی تاثیرش کردی با تاور نزدن، چون این کاری که بعد می‌کردیم که دو تا هیرو رو اون لاین بندازه بیرون، تو وظیفت این بود که این تاور رو بزنی و نزدی. تموش. اوکی. بعد گرفتن تاور ابجکتیو بعدی آف لینر چیه؟ میتونه تاور مید لین باشه، میتونه فارم باشه، جانگل حریف رو فارم کنی. حل سلطان مایندست هم مشکل داشت کل گیم، ایشالله بعدی فیکسش میکنم. ای رضا به جرعت میگم فقط همین 10 دقیقه رو فیکس کنی گیم تا میبری ها. من نمیم این گیم چند دقیقه بود، این گیم 51 دقیقه است. اصلا برام مهم نیست تو 40 دقیقه بعدی چه اتفاقی افتاده، یعنی به جرعت میگم همین 10 دقیقه گیم رو تموم میکرد. اصلا 50-40 دقیقه بعدی رو نگاه نکن، بریز دور، بریز تو سطل آشغال. اصلا مهم نیست 40 دقیقه بعدی چه اتفاقی افتاده، مهم اینه که اول بازی از اون برتری چه استفاده میکنی. اگه همچین لاین یا این شکلی بزنی و این کاری که من میگم بکنی، گیم به مین 30 نمیرسه، بازی تموم میشه. ریت کینگشون مین 30 بازی، یه دونه آرملت میخره، یه شادو امیولت میخره، ای اف کی میکنه تو بیس، میگه بیای جمع کنید دیگه، من مپ ندارم. دقیقاً اتفاقی که این میفته تو بازی. اوکی اگه با ریج بت گفتم شوخی کردم، به خاطر این بود که اهمیت این داستان رو بدونی. میخواستم بهت باهات اینتنس صحبت کنم که صرفا اهمیت این که چرا تاور رو باید بزنی و بدی خیلی مهمه، اگر نمیدونی این قضیه رو باید متوجهش. نه سلطان اتفاقا ریج لازمه، دمت گرم، الان کلی چیز یاد گرفتم، ایشالله بعدی ها بینه، 100% بعدی ها بینه، این شک نکن. دفعه بعدی لاین تو ببری گیم تو میبری، چون الان بهت یاد دادم وقتی لاین تو میبری چیکار کنی.